ای پدر جانی عزیزم کردی از عالم سفر، سایه بودی بر سرم همچون درختی پرثمر. با دعای خیر یادت می کنم شام و سحر، نزد خلاق جهان باشی عزیز و معتبر. کعبه مقصود من ای قبلگاهی مهربان، کعبه مقصود من ای قبلگاهی مهربان، مسکنت باد و همیشه در بهشتی جاودان. روحت شاد باد پدر جان عزیز، روان پدران رفته شاد باشد دوستان.